ما یه چیلر داریم، سه کمپرسوره، یه کمپرسور بیتزر هست، دو تای دیگه کمپرسورهای رفکوم هست. میخوایم با هم دیگه بررسی کنیم مشکلات این چیلر رو. اول میایم سراغ ساید گلاس. ساید گلاس اولی پره، نشتی داریم و کف نداریم. ساید گلاس این کمپرسور کف داریم. خب پایین روغن کف نیست اما بالای روغن کف هست. اولین مورد کف رو بررسی میکنیم. اولین مورد دمای ساکشن 22.5 درجه. جلوتر بریم یه مقدار دقتش بالاتر بشه. 22.5 درجه. و میایم فشار رو هم میخونیم. فشار هولوش 50 تا. پس یه چیزی هولوش 22 تا 23 درجه ما اینجا سوپر هیت داریم. میایم سر رفکوم. رفکوم فشار در حدود 50 تا هست. اما میایم سراغ ساکشن. بیست و هفت درجه. یه چیزی ما اینجا حدود 27 درجه ما سوپر هیت داریم. 26 تا 27 درجه. در صورتی که رو بیتزر داشتیم میدیدیم با 10 PSI بیشتر شارژ شدن، سوپر هیت 22 درجه است. چیزی که الان ما داریم هم تو بیتزر سوپر هیت بالاست هم توی این کمپرسور. یکی از موردها فشار دیسچارجه. ببینید سقف بسته هست، فضا بسته است، اینجا هوای گرم برمیگرده و وارد کندانسور میشه. فشار 290 PSI برای پیتزه. فشار 270 PSI برای رفکوم. الان فصل فروردین ماه هست. توی فروردین ماه ما چنین فشارهایی داریم. پس این کمپرسورها با این شرایط نمیتونن کار کنن. مورد بعدی این قطعه هست. تزریق مایع. به جای اوریفیس ثابت اکسپنشن استفاده شده. این باید عوض بشه. یک عدد فیلتر باید برای اینجا نصب بشه. شیربرقی که موجود نداره و به همراه اوریفیس. توی این کمپرسور هم از اکسپنشن استفاده شده. این هم باید اوریفیس ثابت بشه. مورد بعدی کنترل ظرفیت هست. کنترل ظرفیت رو داریم میبینیم الان توی این کمپرسور، کمپرسور رفکوم، پس شیربرقی برقدار نیست. ظرفیت روی 100% هست. خب وقتی که میریم توی جدول الان میبینیم که هیچ کدوم از شیربرقی وقتی برقدار نیست، همه آف هست، روی 100% داره کار میکنه. اگر شارژ گاز این کمپرسور میزون بشه و بر اساس سوپر هیت شارژ بشه، میزان سوپر هیتمون بهتر میشه. اما یه چالش دیگه هم داریم. بار محاسبه شده. زمانی که بار اواپراتور بیش از اندازه باشه، شما هر کاری هم بکنید یه مقدار سوپر هیتتون بالا میشه. اما یه کارهای دیگه جانبی میشه انجام داد که این مشکل رو کمی تعدیل کرد. یکی سوپر هیت رو درست کردن، یکی هوایی که به کندانسور میرسه اینجوری راندمان کندانسور رو بالا ببریم. خب در مورد کمپرسور بیتزر هم شرایط به همین صورت هست. کمپرسور داره رو ظرفیت 100% کار میکنه، شیربرقی CR4 بردار هست و کمپرسور با حداکثر ظرفیت داره کار میکنه. ببینید شرایط کاملا غیر استاندارد الان برای این کمپرسورها. کمپرسورها با اون که کمپرسور خوبی هستن اما توانایی ندارن با این شرایط سخت کار بکنن و به زودی آسیب‌های شدیدی می‌بینن.